سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 23 از شرح مثنوی معنوی. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 23. بنابراین اگر 22 قسمت قبلی از شرح مثنوی رو هم تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید. خالی از لطف نیست. 2 داستان تمام شد و در داستان سوم یعنی داستان پادشاه جهود نصرانی کش هستیم و امشب میپردازیم به قسمت 8 از این داستان. اگر خاطرتون باشه پادشاه جهودی بود، پادشاه یهودی بود که نصرانیان و عیسویان رو آزار میداد، شکنجه میداد و میکشت و میخواست زمین آری از عیسویان باشه و به همین منوال پیش میرفت تا زمانی که یک وزیر مکاری داشت بهش پیشنهاد داد که این کار رو نکن، به ضرب شمشیر نمیتونی دین اینها رو ازشون بگیری، بنابراین ممکنه در ظاهر به تو نشون بدن که یهودی هستن اما در دل مهر عیسی رو بپرورونن و مسیر این نیست، باید یک حیله‌ای به کار ببندی و این حیله رو به کار میبندن و وزیرش میگه شما من رو مسله کن، گوش و بینی و دستان من رو بکن و من رو رها کن همین شکلی بین مردم و در انتها هم من رو محکوم بکن به اینکه باید به دار آویخته بشم، اما در انتها من رو ببخش و تبعیدم بکن بین عیسویان. من میدونم و اینا دیگه میرم بین اینها شر و شوری میندازم، میرم بین اینها نفاق ایجاد میکنم. وزیر با همین شرایط میره بین عیسویان و خب اینجا دقیقا همون نقطه‌ایه که مولانا میناله از قدرت تقلید عام و اینکه ما چرا انقدر تقلید میکنیم، چرا انقدر ظاهر مسائل رو میبینیم و به باطنش نفوذ نمیکنیم، انقدر در پوسته میمونیم و به هسته رجوع نمیکنیم و معتقد کسی که این گونه سطحی نگاه میکنه قدرت تمییز حق از باطل رو نداره و اسیر یک همچین حیله هایی میشه. چون این وزیر وقتی میره بین عیسویان همه انگشت به دهان میمونن از وضعیت او و میپذیرن که او یک عیسوی است که چون پادشاه فهمیده او هم از پیروان عیسی است به این روز درش آورده و تبعیدش کرده و دل میسپارن به فرامین او. به این نقطه که رسید از داستان زد بیرون و 2-3 قسمت رو بیرون از داستان سپری کردیم. پرداخت به دامهایی که نفس انسان رو درگیر میکنه و ما رو در سطح نگه میداره. یعنی کلا از داستان اومد بیرون و اشاره کرد به اینکه ما وجودمون انگاری حریصه و خودش هم دلش میخواد این دامها رو پیدا بکنه و اسیرشون بشه، حتی اگر این دامها در آسمان پهن شده باشه و خب راز و نیاز کرد با خدا که اگر تو همراه ما باشی ما قطعاً به این دامها اسیر نخواهیم شد. بعد راجع به عالم خیال صحبت کردیم و گفت کسی که فکر میکنه بیداره اما جانش به حق بیدار نیست، عملاً این بیداری ظاهری براش چیزی به غیر از خواب غفلت نیست، چون به حق بیدار نبود جان ما هست بیداری چو در بندان ما. بعد از این درباره یکی از این دامها که در مسیر طریقت سالک رو اسیر میکنه صحبت کرد که چیزی نبود به غیر از حسادت و همه این از قصه بیرون زدنها برای همین بود که به همین دام حسد و حسادت برسه، چون میخواست نسبتش بده به این وزیر حیله‌گر. یعنی میخواست بگه این وزیر حیله‌گر که به خاطر پادشاه دست و بینی رو کنده بود و رفته بود بین عیسویان از حسد بود که این کار رو میکرد. و یادمون نره در قسمت اول این داستان عرض کردم این وزیر شخصیتش اقتباسی است نه تمام و کمال از شخصیت سنت پال یا پولس رسول. بریم بپردازیم به ادامه داستان. در بیت 437 مولانا میگه آن وزیرک از حسد بودش نژاد، تا به باطل گوش و بینی باد داد، بر امید آن که از نیش حسد زهر او در جان مسکینان رسد. میخواد بگه این وزیر نژاد و سرشتش پر از تزویر، ریا و درویی و حسادت بود و عاقبت هم همین صفتهای پلشت او باعث میشه که او گوش و بینی رو برباد بده و خب قاعدتاً میخواد بگه که صفت حسادت باعث میشه که آدم گوش و شامه حقیقت یابش رو از دست بده. اگر خاطرتون باشه در همون قسمتی که عرض کردم این وزیر میره و از پادشاه میخواد که او رو به این شکل در بیاره و مسله کنه، عرض کردم به این سادگی نبینید این گوش از دست دادن و بینی از دست دادن و اینها جلوه ظاهریش هست. حرف مولانا عمیق‌تر از این حرف هست. تحلیل مولانا اینه که یکی از دلایل حسادت وزیر و اقداماتش جهت
تفرقه افکنی بین مسیحیان که جلوتر بهش میرسیم، پیشرفت مسیحیت و پسرفت یهودیت بوده. البته عرض کردم یکی از عوامل. و خب مولانا به حسد و حسادت بسیار حساسه. تو قسمت قبل راجع به حسادت صحبت کردیم که اسم شمس رو میاره و بعد اسم حسام الدین رو میاره. گفتیم چقدر براش ناپسنده و بهش حساسه به این صفت حسادت، شاید چون خودش یکی از قربانیان حسادت بود، چون اطرافیان او هم زمانی که شمس بود به شمس، زمانی که شمس رفت و حسام الدین در نزدیکی مولانا به سر می برد و خب این مثنوی رو هم به پیشنهاد حسام الدین شروع به نگارشش کرد، به حسام الدین حسادت می کردن. در دفتر سوم یه داستانی رو داره روایت میکنه و قبل از این که اصلا داستان به انتها برسه خیلی رک و بی‌پرده راجع به این موضوع صحبت میکنه. میگه هنوز داستان به انتها نرسیده، حسودان سرکله‌شون پیدا شده. پیش از این که این قصه تا مخلص رسد، دود گندی آمد از اهل حسد. هنوز من داستان رو به اتمام نرسوندم، من دارم زمزمه حسودان رو میشنوم. من نمیرنجم از این لیکین لگد، خاطر ساده دلی را پی کند. میگه حالا من که به ظاهر اوامر نگاه نمی کنم، برای من خیلی مهم نیست، اما این حسادت میتونه کسانی که به عمق ماجرا دقت نمی کنن و ظاهر بین هستن رو تحت تاثیر قرار بده. بنابراین مفهوم حسادت برای مولانا یک مفهوم انتزاعی نیست که تجربهش نکرده باشه. تجربهش کرده بود، هم عالمان زمانش و هم عامیان زمانش بابت این مسئله اذیتش کرده بودن و از همه زخم خورده بود. و این باعث میشه که همیشه مولانا عنصر حسد و حسادت رو در تحلیل رفتار مردم با حساسیت بهش توجه بکنه. جایی میگه از حسد بر یوسف مصری چه رفت؟ این حسد اندر کمین دزدیست زفت. میگه حسادت با یوسف مصری چه کار کرد؟ برادرانش رو در چاه انداختن به واسطه اینکه حسادت می‌ورزیدن بهش. بگذاریم. داره میگه این وزیر هم به واسطه حسادتی که نسبت به مسیحیان داشت رفت و بینشون تفرقه ایجاد کرد، بر امید آن که از نیش حسد زهر او در جان مسکینان رسد. وزیر گوش و بینیش رو از دست داد، هم گوش و بینی ظاهریش رو و هم گوش و بینی باطنیش رو، یعنی شامه حقیقت یابش رو هم از دست داد. دیگه نمیتونست حق و باطل رو از هم جدا بکنه و به این امید که این نیش حسادتش به جان عیسویان بیفته و اونها رو دچار تباهی و هلاکت بکنه، راهی شد به سوی اونها و تفرقه افکنی کرد بینشون. در بیت 439 ادامه میده: هر کسی کو از حسد بینی کند، خیشتن بیگوش و بیبینی کند. من دیدم این رو بینی کند هم خوندن در مصرع اول که به وضوح غلطه. عرض میکنم چرا. مولانا انقدر به سادگی صحبت نمیکنه که صحبت مولانا عمق داره. اگه شما بخواید این شکلی معنیش بکنید که هر کسی کو از حسد بینی کند، هر کی از حسادت بینیش رو بکنه، بنابراین عوض این که بقیه صدم بزنه به خودش صدمه زده، بدون گوش و بدون بینی شده، که منطقی نیست. خیر، این حرف اعماق ژرفی داره. بینی کردن معنیش منم کردن و فخر و مباهات کردن به خوده. یک فعله، اما احتمالا شما نشنیدش بینی کردن رو. مثل ناموسی کردن. ناموس برای شما یک معانی دیگری داره، اما ناموسی کردن یک فعله که این رو هم فقط مولانا ازش استفاده کرده. جایی داری در دفتر سوم میگه هان ای فرعون ناموسی مکن، تو شغالی هیچ طاووسی مکن. ناموسی کردن یعنی منم کردن، با غرور و تکبر صحبت کردن. اینجا هم ماجرا همینه. میخواد بگه هر کسی از روی حسادت خودبینی بکنه و منم بکنه و دیگران رو قبول نداشته باشه، خب قاعدتاً در قسمت قبلی گفتیم فکر این نیست که ضعفی که در خودش داره رو جبران بکنه، میره دنبال این که نعمت رو از بقیه بگیره، یعنی هدفش این هست. اینجا هم به همین اشاره میکنه، میگه این مسیر خوبی نیست، به انتهای خوشی ختم نمیشه. کسی که دشمنی بکنه و حسودانه رفتار بکنه از روی بینی کردن و از روی منم کردن و فخر و مباهات ورزیدن به تئوری و نظر خودش، این کم کم قوه تمییز و تشخیص حق و باطل رو از دست میده و دیگه نمیتونه بویی از حقیقت ببره. اگر این گونه خودبینی بکنه بینیش رو از دست میده، اما این بینی و این گوش دیگه این بینی و این گوش نیست.
بینی و مشام حقیقت یابشه، شامه حقیقت یابشه و گوشی است که سروش عالم معنا رو میشنوه. میگه این دو رو از دست میده. خیلی مولانا در این رابطه با دقت صحبت کرده جای دیگه از مثنوی، حالا عرض میکنم خدمتتون. یه سخن مشهوری داره مولانا در این رابطه در باره طریق سلوک. میگه سالک اول رد پا رو میبینه، بعد به بو میرسه و از بو به رو میرسه. یعنی این بو رو دنبال میکنه میره جلو و به رو میرسه. یعنی این برای همینه در فرهنگ عمومی ما هم این کلمه بو بردن میگن فلانی بو برده که من چی کار کردم، یعنی خبردار شده، یعنی از راز پس پرده آگاه شدن. این بو بردن جایی میگه خود مولانا همچون صیادی پی اشکار شد، گام آهو دید و بر آثار شد. چند گامش گام آهو در خر است، بعد از آنش ناف آهو رهبر است. میگه اول یک صیادی میخواد بره به شکار آهو، اول رد پای او رو میبینه. این رد پا رو که دنبال میکنه میره نزدیک میشه، کم کم بوی این نافه آهو به مشامش میرسه و این بو رو دنبال میکنه میره جلو تا به خود آهو میرسه. بوی این نافه آهو، بوی این نافه شکار همون رازیه که سالک داره دنبالش میره و عملا این بو تهییجش میکنه و هرچی او جلوتر میره مهیجتر جلوتر میره، شیفته‌تر جلوتر میره که برسه. این بو بردن از دیدگاه مولانا مرحله بسیار مهمی است. نمیدونم دقت کردید یا نه، شاعران و عرفای دیگه از بند و کمند برای نشون دادن این جذبه و کشیده شدن استفاده کردن، از کمند زلف. اما مولانا از بو استفاده میکنه چون تعبیری است خالصتر از دیدگاه خودش. کمند، این کمند زلف که اسیر میکنه و به سمت خودش میکشه، حالا عاشق رو و در نگاه عارفان سالک رو، کمند یه حالی داره انگار شما اسیری و داری به اجبار به زور دارن میکشنت. اما بو اینجوری نیست. بو صرفاً یک عطریه که خودش ایجاد جاذبه میکنه و بدون اینکه شما اسیر باشی خودت میری به سمتش. عشق را با 5 و با 6 کار نیست، مقصد او جز که جذب یار نیست. بنابراین میگه بو اینجوریه. بو شما رو طوری تهییج میکنه که خودخواسته به سمتش میرید. و از نگاه مولانا خدا یه بویی داره که مرشد به شما همون رد پا رو نشون میده. شما رد پا رو میگیری میرسی به بو و الباقیش رو باید بو بکشی و جلو بریم. بگذاریم. خلاصه هر کسی کو از حسد بینی کند، خیشتن بیگوش و بیبینی کند. بینی آن باشد که او بویی برد، بوی او را جانب کویی برد. اشاره به همین موضوع میکنه. یه بینی حقیقی نیست که رو صورت شماست، اون بینی است که شامه حقیقت یاب داشته باشه و شما رو راهی یک مسیر درست بکنه. شامه حقیقت یاب شما باید رایحه حقیقت رو استشمام بکنه و توسط اون رایحه برسید به کوی حقیقت. در غیر این صورت این بینی که روی صورت شماست اون بینی مد نظر نیست. در بیت 441 ادامه میده: هر که بویش نیست بی بینی بود، بوی آن بویی است کان دینی بود. این دینی منظورش اینه که بوی معنویت بده. میگه هر کس این رایحه حقیقت به مشامش نرسه، یعنی این بوی حق به مشامش نرسه، اساسا شامه باطنی نداره، اصلا بینی نداره. حالا برگردیم بریم به ابتدای داستان. خاطرتون هست گفتم این مسله شدن این وزیر رو به این سادگی نبینید. قبل از اینکه وزیر بره این پیشنهاد رو به پادشاه بده که گوش و بینی من رو ببر، که خب گوش و بینی داشت، نه همون موقع هم گوش و بینی نداشت. نه گوشی داشت که سروش حق بهش برسه، نه بینی داشت که این شامه حقیقت یابی داشته باشه. چون میگه رایحه حقیقی اون رایحه‌ای نیست که شما با بینی روی صورتتون بهش دسترسی پیدا میکنید. رایحه حقیقی رایحه‌ای است که بوی عرفان و بوی دین و بوی معنویت بده. به زعم مولانا مثالش اینه که مثل کسی میمونه که سرما خورده باشه. کسی که سرما خورده که بو رو حس نمیکنه. کسی که حسود هست هم این شامه باطنیش دچار زکام و سرما خوردگی میشه عملا، و این خشم و حسادت باعث میشه که دیگه نتونه تمییز کنه حق و باطل رو از هم. چون که بویی برد و شکر آن نکرد، کفر نعمت آمد و بینیش خرد. میگه هر کسی این رایحه حقیقت رو بشنوه اما شکر به جا نیاره، چنین کسی به خاطر این ناشکری قاعدتاً شامه حقیقت یابش رو از دست
خواهد داد. این دیگه همون شکر نعمتت افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند، همین ماجرا. حالا نه اینکه از بین میره، مسئله استفاده نامناسب از یک نعمت. جای دیگه ای میگه نفحه‌ای آمد شما را دید و رفت، هر که را میخواست جان بخشید و رفت. فرصت ندارید. این یه روایتی از پیامبر هست که برخی اوقات یه بادهایی میوزه به سمت شما که اینا خوشبو هستن، در معرضش قرار بگیرید، پشت نکنید به این بادها، چون اگر کسی از این نفحات روحانی که بهش میوزه بهره نبره، دیگه این بینیش میگیره، این شامه حقیقت یابش میگیره، دیگه این نفحات بهش نمیرسه و این فرصت رو دیگه حس نمیکنه که ازش حتی بخواد استفاده بکنه. در بیت 443 ادامه میده شکر کن مر شاکران را بنده باش، پیش ایشان مرده شو پاینده باش، چون وزیر از رهزنی مایه مساز، خلق را تو بر میاویز از نماز. این شکر کن مر شاکران را بنده باش که به همین موضوع شکر نعمت میپردازه. میگه شکرگزار باش و تسلیم شکرگزاران حقیقی یعنی اولیای خدا باش، پیش ایشان مرده شو پاینده باش و در برابر اینها تسلیم باش و بمیر تا پاینده باشی و به حیات جاودانه برسی. یعنی مردن پیش اینها رو هم ارز میدونه با جاودانه شدن. و خب این بیت گوشزد میکنه که طالب حقیقت باید در برابر اولیای خدا تسلیم محض باشه و تمام امیالها و هوسهای شخصی خودش رو بگذاره کنار و مطیع مرشدش باشه. چرا؟ چون این اشاره به همون عمل نفس میکنه دیگه. همون اگه کسی این هوسها رو کنار نذاره، حسادتها رو کنار نذاره و اساساً امیال شخصی خودش رو کنار نذاره، میرسیم به همون دامها، میرسیم به همون کسی که کنار ما قرار داشت و نمیذاش این کبریت های ما به آتش منجر بشه و دست میذاش روی این استارگان و این جرقه ها رو خاموش میکرد. در قسمت های قبلی بهش رجوع کردم دیگه، الان بازش نمیکنیم که پست طولانی نشه. و این موضوع، این بیت اشارات قرآنی هم داره که ابتدا که شیطان رانده شد از درگاه خدا در قرآن ذکر شده، میگه ولا تجد اکثرهم شاکرین. میگه به خدا رو میکنه، میگه من به نحوی این بندگان تو رو فریب میدم که میبینی بیشتر این بندگان دیگه شاکر نخواهند بود. یعنی اولین رخنه این که من شیطان در بندگان تو ایجاد میکنم، رخنه در فضیلت شکره. و خب شکر هم اساساً یک ماهیت دینی است، یعنی بیرون از مفاهیم دینی نیست. اگر هم باشه قطعاً از ادیان گرفته شده، چون شکر درباره نعمته و خب نعمت یک مفهوم دینی است دیگه. حالا این خود شکر هم 3 مرحله داره، من گذرا میگم و ازش میگذرم. یک مرحله زبانیه که خب خیلی سطحی است، یک مرحله قلبی است و مرحله سوم عملی هست. در مرحله قلبی شما خودتون رو مدیون ماهیتی میدونید که صاحب نعمته، ولی نعمت شماست. یعنی احساس میکنید نعمت رو از کسی گرفتید، همه سهمش رو به خودتون نمیدید. یعنی میدونید که صاحب نعمت شخص دیگری است. بنابراین وقتی یک خیر و نیکی هم به آدمی که قلباً شاکره میرسه، حتی آدم اگر تلاش هم کرده باشه، میدونه که یکی از فاکتورهایی که این خیر و برکت و نیکی رو به او رسونده، فقط یکی از این فاکتورها تلاش اون آدم بوده. فاکتورهای بسیاری این بین بوده که نتیجهش شده این کوچکترین فاکتور، یعنی تلاش اون فرد. ولی نعمت اگر نمیخواست شما بهش نمیرسیدید. کسی که قلباً حقیقتاً معتقد به شکرگزاری هست، به این اعتقاد داره که من آخرین حلقه زنجیره این نعمت هستم، چون اگر حلقه های پیشین نبود من تلاش هم میکردم بهش نمیرسیدم. این نمونه مولانا در این رابطه هم داره در مثنوی. جهد فرعونی چو بی توفیق بود، هرچه برمیدوخت آن تفتیق بود. تفتیق یعنی پاره کردن، اشاره میکنه به موسی دیگه. او فهمیده بود که قضیه از چه قراره و هر مادری که داشت بچه دار میشد و حامله بود رو یا سپرده بود بکشن یا مامورانی رو فرستاده بود بمونن و زمانی که این بچه متولد شد بچه رو ازش بگیرن و بکشن. و خب در انتها چه اتفاقی میفته؟ در رودخانه میبینه که حضرت موسی داره میاد به سمتش و خب اون لحظه محبتش به واسطه همسرش گل میکنه و این بچه رو میگیرن بزرگ میکنن و این بچه موسی میشه و اساساً دشمن اساسی فرعون هست. یعنی فرقی نمیکنه، تو هر چقدر هم که تلاش بکنی اگه ولی نعمت نخواد به اون نقطه نخواهی رسید.
در بیت 444 ادامه همین بخش میگه چون وزیر از رهزنی مایه مساز، خلق را تو بر میاویز از نماز. میگه مثل اون وزیر تو هم آدم پرتزویر و حسودی نباش که از گمراه کردن دیگران برای خودت سرمایه جور نکن و مردم رو از عبادت باز مدار. حالا این از خلق را تو بر میاویز از نماز، این نمازه منظور عبادته. میگه اگه تو خودت گمراهی بقیه رو دیگه گمراه نکن. اگر تو به واسطه حسادت ضعف خودت رو نمیبینی نخواه نعمت بقیه رو هم ازشون بگیری، چون ولی نعمت نخواهد گذاشت. در بیت 445 ادامه میده ناصح دین گشته آن کافر وزیر، کرده او از مکر در لوزینه سیر. لوزینه یه چیزی شبیه باقلواست، گوزینه میگن، لوزینه هم میگن. از مغز گردو و مغز بادون درست میشه و این سیر در لوزینه کردن کنایه از باطل رو با حق آمیختنه، کاری که تقریبا همه انجام میدیم. نمیدونم شبکه‌های خبری رو دنبال میکنید یا نه، هر کدومشون به نحوی که خودشون علاقمند هستن که به شما یک مفهومی رو برسونن، حق و باطل رو در هم قاطی میکنن که اون نتیجه که اونها میخوان رو شما بگیرید. بگذاریم. میگه این وزیر که از مکر و حیله و نیرنگ هم داشته استفاده میکرده، باطناً کافر و حق ستیز بوده. البته یادمون نره که باطناً او یهودی بود و باز هم یادمون نره که مولانا هیچ جا در مثنوی از یهودیت به نیکی یاد نمیکنه که این خودش محل بحثه. بگذاریم. میگه اون وزیر که باطناً یهودی بود، که خب قاعدتاً اینجا داره کافر معرفیش میکنه، میگه ناصح دین گشته آن کافر وزیر، از باطن کافر و حق ستیز بود و در ظاهر خیرخواه بود و مردم رو راهنمایی میکرد به دین و ایمان. دقیقاً مثل کسی بود که سیر رو داخل باقلوا بکنه. خب کسی که سطحی نگاه میکنه که باقلوا رو میبینه، سیر رو داخلش نمیبینه، میخوره و خب غرق این شیرینی هم میشه. ممکنه اگه یه مقدار طبع خوبی داشته باشه اون طعمه ها این مزه سیر رو هم درک بکنه. و اتفاقا به این موضوع هم اشاره میکنه که وقتی این کارو میکرد مردم دو دسته بودن. یه عده‌ای بودن که صاحب ذوق بودن و مسیر و خط مشی پیامبران رو میدونستن، متوجه میشدن که یه دغلی در کار هست. با صحبت‌های این میفهمیدن که این راست و دروغ رو با هم خلط کرده و قاطی داره تحویل میده. هر که صاحب ذوق بود از گفت او، لذتی میدید و تلخی جفت او. میگه هر کدوم از این عیسویان که صاحب فطرت پاکی بودن، عرض کردم خط و مشی پیامبران رو میدونستن، ذوق و معرفتی داشتن، اهل تمییز بودن، حق و باطل رو از هم خوب میشناختن، اول سخنان خوشبر و رو و آراسته این وزیر رو و اندرزگونه این وزیر رو میشنیدن، لذت هم میبردن، ولی بعداً متوجه میشدن نه، یه تلخی ته این حرفا هست و کم کم به شرارت این وزیر پی میبردن. در بیت 447 ادامه میده نکته ها میگفت او آمیخته، در جلاب قند زهری ریخته. این جلاب عربی گلاب هست، میپختن به همراه قند ازش شیرینی درست میکردن که بهش میگفتن جلابیه یا جلابیه، که همون زلابیه یا زولبیایی هست که امروزش استفاده میکنن. البته امروز طعمش عوض شده. بگذاریم. اینجا هم همین رو میگه این وزیر ضمن این که نصیحت میکرد در ظاهر ناصح بود، نکته هایی رو هم آمیخته با غرضهای نفسانی قاطی میکرد با این نصیحت ها و ارائه میداد به کسانی که نشسته بودن و حرفاش رو از بین عیسویان میشنیدن. درست مثل این بود که قند زهرآلودی رو بکنی داخل شربت گلاب. سعدی هم تعبیر این گونه داره، میگه نصیحت داروی تلخ است و باید که چون جلاب در حلقت چکانند، چون این سقمونیای شکرآلود ز داروخانه سعدی ستانند. سقمونی یک داروی بسیار تلخ بوده. نه اول خاک بود است آدمیزاد، به آخر چون بیاندیشی همانند. بگذاریم. اینجا داره میگه این وزیر یک نصیحت هایی رو میکرد، در ظاهر ناصح بود، اما نکته هایی رو که به عنوان نصیحت داشت بیان میکرد برای عیسویان آمیخته و آغشته به غرضهای نفسانی بود. دقیقاً مثل این بود که یک قند زهراگین رو قاطی شربت گلاب بکنی. بالاخره اونی که صاحب ذوقه، اونی که میشناسه، شامه حقیقت یاب داره، بالاخره متوجه این موضوع میشد، اما اکثرا نداشتن و متوجه نمیشدن. در بیت 448 میگه ظاهرش میگفت در ره چست باش و از اثر میگفت جان را سست باش. میگه
وزیر ظاهراً داشت به عیسویان میگفت در طریق دین و معنویت و معنا چابک و چالاک باشید، اما محتوای کلامش و عمق مقصودش روح و جان این عیسویان رو سست میکرد، از کار مینداخت و اونها رو در سلوک آیین خودشون درمونده میکرد. انگار این غذا ظاهرش شیرین بود، قند داشت، اما باطنش تلخ بود. حافظ داره در رابطه با این تعبیر بیتی رو داره: غلام آن کلماتم که آتش افروزد، نه آب سرد زند در سخن بر آتش تیز. اشاره به همین موضوع میکنم. اما ظاهرش رو رها کنید، باطنش ببینید چیه. ظاهر این صحبت‌های وزیر بسیار شیرین بود به عیسویان، اما باطنش بسیار تلخ بود. اشاره به این موضوع میکنه و مثال‌هایی رو میزنه مولانا: ظاهر نقره گر اسپید است و نو، دست و جامه می سیه گردد از او. میگه بله این نقره ظاهراً پر رونقه و سفیدم هست، ولی دست و لباستون رو سیاه میکنه. اصلا خاصیت نقره اینه، اگه به ظاهرش میخواید نگاه کنید بله شفافه، برق میزنه، سیمینه، اما دست و لباستون رو در اثر در حقیقت موجودیتش میتونه سیاه بکنه. آتش نمونه دیگهش: آتش ارچه سرخ روی است از شرر، تو ز فعل او سیه کاری نگر. میگه مثل آتش میمونه، آتش هم سرخ و پرشعله به نظر میرسه، اما نتیجه این عمل خاصیت دیگری رو به شما نشون میده، اون هم دوده گرفتن و سیاه شدن هست. هر چیزی که به جان آتش بیفته در انتها سیاه و تباه خواهد شد. میگه سخنان این وزیر پرمکر و تزویر هم همین گونه بود. ظاهرش آراسته بود، مثل نقره بود، مثل آتش بود، برانگیخته میکرد همه رو، اما باطنش به سیاهی ختم میشد. در باطن موجب تیرگی دل و تباهی دین و ایمان این مسیحیان قرار بود بشه. برق اگر نوری نماید در نظر، لیک هست از خاصیت دزد بصر. بسیار زیباست. میگه صاعقه اگرچه درخشان و نورانی به نظر میرسه، ولی این خاصیت رو داره که بینایی چشم شما رو هم از بین ببره. وقتی یک نور شدیدی به شما میخوره درسته روشنه، اما تا لحظات جای دیگه رو نمیتونید ببینید، همه چیز برای شما تاریک میشه. میگه صحبت این وزیر هم این گونه بود و نه فقط صحبتش، ظاهرش هم مثل برق بود. ظاهر کسی که دست و بینی و گوش نداره مسلم میاد سمت شما، دقیقاً عین همین برق عمل میکنه. یه جوری روشنه برای شما که شما رو در تیرگی پس از این روشنی فرو خواهد برد. دیگه شما دقت نمی‌کنید چی میگه. اسیر این ظاهر و داستانی که برای این ظاهر برای شما تعریف میکنه میشید. در بصیرت عیسویان به همین دلیل که او ظاهرش خیلی فریبنده بود خلل وارد شد دیگه. هر که جز آگاه و صاحب ذوق بود، گفت او در گردن او طوق بود. میگه فقط آگاهان جان به در بردن، هر کسی آگاه نبود درگیر شد. هر که جز آگاه و صاحب ذوق بود، گفت او در گردن او طوق بود. این طوق مثل قلاده بر گردنه. میگه هر کدوم از این عیسویان که آگاهی نداشت نمیتونست حق و باطل رو از هم جدا بکنه، از خط و مشی پیامبران و اولیای خدا آگاه نبود، حقیقتا درگیر میشد. این سخنان آراسته این وزیر مثل یک قلاده میافتاد به گردنش و روح و جانش رو مفتون میکرد و این قلاده که گردن اینها بود به هر سمتی که میخواست اینها رو میکشید. مدتی 6 سال در هجران شاه، شد وزیر اتباع عیسی را پناه. یه مدت 6 سالی دور از پادشاه هم درگیر فتنه انگیزی بین عیسویان بود و مأوای عیسویان شده بود. و میرسیم به قسمت بعد. دین و دل را کل بدو بسپرد خلق، پیش امر و حکم او میمرد خلق. یعنی میگه کار به یه جایی رسیده بود، این تقلید عام رو نشون میده. میگه همه میمردن برای این وزیر، برای این وزیر مکار، چون همه درگیر ظاهر او شده بودن. کسی به بطن حرفهای او مراجعه نکرده بود، خط و مشی پیامبران رو نمیدونستن، یعنی قوه تمییز رو نداشتن، حق و باطل رو نمیتونستن از هم جدا بکنن. باطن خودشون و وجود خودشون رو تجهیز نکرده بودن به این شامه حقیقت یاب. فقط معدودی از عیسویان که این گونه بودند اسیر حیله و مکر این وزیر نشدن، ولی بقیه از دم همه دل و دین رو تسلیم این وزیر مکار کردن و فرمان و حکم او براشون لازم الاجرا بود و به اطاعت در می اومدن و عملاً جونشون رو هم برای این وزیر میدادن. در بیت 455 میگه در میان شاه و او پیغام ها، شاه را پنهان بدو آرام ها. این رو هم من دیدم به اشتباه
معنی شده که شاه نهانی وعده های آرام بخش به وزیرش میداد، در صورتی که بالعکس، چون در ابیات بعدی میگه که شاه کاملا مستاصل و نگرانه که خب چی شد، قرار بود این کار بکنی 6 سال گذشته. میگه میان این شاه و وزیر هم پیغام هایی در این 6 سال رد و بدل میشد و خب وزیر مطمئن کرده بود که پادشاه رو مطمئن کرده بود که من دارم کارم رو انجام میدم و اطمینان پادشاه رو داشت جلب میکرد که من دارم فرایند از همپاشیدگی این دشمنان تو یعنی عیسویان رو کم کم مرحله به مرحله کامل میکنم. پیش او بنوشت شه که مقبلم، وقت آمد زود فارغ کن دلم. یعنی شاه نامه‌ای نوشت به همین وزیر مکارش که چی شد پس، وقت انجام وعدت اومده، دلم رو زود از اندوه و تشویش آزاد کن. به همین جهتی که میگن در بیت 455 وزیره که داره وعده های آرامش بخش به پادشاهش میده که من دارم کم کم اینها رو از هم متفرق میکنم، بین اینها تفرقه میندازم. گفت اینک اندران کارم شها، کفکنم در دین عیسی فتنه ها. جواب میده وزیر در جواب این نامه پادشاه، میگه من فعلا در صدد اون هستم، دارم کارمو میکنم، فعالیتمو میکنم، جلب اعتماد میکنم که در دین عیسویان یک فتنه و آشوبی را بندازن. اون مسیری که تو داشتی میرفتی میخواستی اینها رو بیدین کنی جواب نمیداد، این مسیری که من دارم میدم قطعا جواب خواهد داد. قوم عیسی بود اندر دار و گیر، حاکمانشان 10 امیر و 2 امیر. میگه قوم عیسی برای پیشوایی دینیشون، برای رهبری دینیشون 12 تا پیشوا داشتن، 12 تا رهبر داشتن که عرض کردم این یک اقتباس ناقصی است، یک اقتباس ضعیفی است از داستان پولس رسول. برای همینه اشاره به حواریون حضرت عیسی، اون 12 حواری در حقیقت شاگرد خاص حضرت عیسی داره میکنه که میگه دیدگاه پاره‌ای از مسلمانان امروز اینه که سنت پال اومد و مسیحیت خودش رو ساخت که بیشتر بر مرگ حضرت عیسی مبتنی است. این ماجرای سنت پال که گفتم من قبلا صحبت کردم راجبش، الان گزیده میگم. بخشی از مسیحیان و خب عموما همه مسلمانان که خب دیدگاه مولانا هم همینطوری هست که مسلمانه، معتقدن که مسیحیتی که امروز و اون روز در حال گسترش بود بین مسیحیان، مسیحیت سنت پال بود. این مسیحیت کرایست و خود مسیح نبود. اینو سنت پال از خودش در آورده بود و بیشتر مبتنی بر مرگ عیسی بود، اینکه عیسی اومده بمیره که کفاره گناهان قومش بشه و این حرفا توسط عیسی زده نشده بود و در هیچ انجیلی هم نیست. اینها ساخته و پرداخته در حقیقت سنت پال هست، تا حدی که برخی یا به طعنه یا به جدی میگن این اصلا پولس کریستیانیتی هست و اصلا این سنت تثلیثی سنت پال هست، این پدر پسر روح القدس، این مسیحیت کرایست یا خود مسیح نیست. البته خب عرض کردم این دیدگاه مسلمین و بخشی از مسیحیته. البته کیش و آیین کاتولیک کاملا هوادار سنت پال هستن، اما خب مسلما عرض کردم مسلمانان، بخشی از مسیحیان و خب مولانا که مسلمان بوده هم مثل باقی مسلمین در این رابطه مثل ابوالفتوح رازی فکر میکنن و خب معتقدند که این ماجرا رو بازسازی کرده سنت پال و این بیان 12 قبیله در مسیحیت هم دقیقاً نسخه برداری شده از 12 قبیله در یهودیت، این 12 حواری، در صورتی که معتقد هستن این گونه نبوده. بگذاریم. هر فریقی مر امیری را تبع، بنده گشته میر خود را از طمع. میگه هر کدوم از این قبیله 12 قبیله‌ای که 12 حواری کنترلش میکردن و پیشوای دینیشون بودن، هر کدومشون تابع یک پیشوایی بود دیگه. هر قبیله تابع یک پیشوا بود و به طمع سعادت دنیا و عقبا، دنیا و آخرت، مطیع امر این پیشوایان شده بودن. و خب وزیر مکار اینجا دقیقاً هدفش همین 12 رهبر و پیشوای مسیحیان بود که بره و به هر کدومشون یک مانیفستی بده که سر تا ته با مانیفست بعدی فرق بکنه. در بیت 460 میگه این 10 و این 2 امیر و قومشان، گشته بنده ای آن وزیر بدنشان. میگه هر 12 پیشوای مذهبی و هر 12 قوم همه مطیع این وزیر بدنهاد شده بودند. اعتماد جمله بر گفتار او، اقتدای جمله بر رفتار او. همه بهش
اعتماد کرده بودند و این گفتار انقدر آراسته بود که همه به این وزیر مکار اعتماد کرده بودند و هر چی که میگفت ازش اطاعت میکردند. پیش او در وقت و ساعت هر امیر، جان بدادی گر بدو گفتی بمیر. میگه عیسویان یه جوری به این وزیر پرتزویر سر سپرده بودن و اعتماد کرده بودن که اگه این وزیر به اونها میگفت بمیر میمردن. حتی امرای اینها، حتی حواریون مسیح رو داره میگه. پس از این میپردازه به تخلیط و دخالت درباره احکام انجیل و ایجاد آشفتگی در دین مسیحیت. یعنی هر کدوم این 12 حواری رو احضار میکنه، 12 رهبر و پیشوا رو، و هر کدومشون یک توماری میده، یک مانیفستی میده. میگه شما باید این گونه عمل بکنید که این تومارها با هم در تضادن کاملا. من 2 بیتش رو میخونم اما این تضادها رو میسپارم به قسمت بعدی. ساخت توماری به نام هر یکی، نقش هر تومار دیگر مسلکی. حکمهای هر یکی نوعی دگر، این خلاف آن ز پایان تا به سر. میگه وزیر مکار به هر کدوم از این پیشوایان 12 گانه یه تومار ترتیب داد و این تومار توش احکام انجیل بود. ولی محتوای هر یک از این تومارهای مذهبی که به هر کدوم از این پیشواها میداد از سر تا ته با اون یکی فرق میکرد. احکام هر یک از این تومارها، حکمهای هر یکی نوعی دیگر، با هم همساز نبود. حالا در قسمت بعدی به این موضوع میپردازیم. در یکی راه ریاضت را و جوع، رکن توبه کرده و شرط رجوع. در یکی گفته ریاضت سود نیست، در این ره مخلصی جز جود نیست. در یکی گفته که جوع و جود تو، شرک باشد از تو با معبود تو. جز توکل جز که تسلیم تمام، در غم و راحت همه مکر است و دام. یعنی کلن به اینها تومارها و احکامی رو داده بود که سر تا ته پر از تناقض بود و خب قاعدتاً وقتی اینها میرفتن و به اینها عمل میکردن به جون همدیگه میافتادن و تفرقه بینشون ایجاد میشد. حالا از این داستان یه مقداری فاصله بگیریم، ببینیم چقدر این سطحی نگری آزاردهنده است. در اسلام و در قرآن خب گفته شده که مسیح نمرده، اصلا بر صلیب هم کشیده نشده و ما به این واسطه، مسلمانان به این واسطه میگیم که مسیحیان گمراه هستن دیگه. یعنی برخلاف شویی که اجرا میکنیم خدا رو هادی نمیبینیم. یعنی ما میگیم یکی از القاب خدا هدایتگر بودنشه، یکی از صفاتش هادی است. و خب چجوری انقدر هدایت رو ساده میپنداریم؟ چجوری اینقدر هدایت رو سطحی میبینیم که بقیه ادیان رو منحرف میدونیم؟ فقط هم مختص اسلام نیستا، یعنی هر کدوم از ادیان خداوند رو هادی میدونن، اما انقدر سطحی به مفهوم هدایت نگاه میکنن که انگار هدایت مختص یک قوم و یک فرقه خاصه. یهودیت میگه ما 12 میلیون نفریم، ما chosen people هستیم، خدا ما رو میخواد هدایت بکنه و بقیه منحرف و گمراه هستن. تشیع هم همینو میگه فقط ما اینجوری هستیم. یعنی از بین مسلمان ها 10% شیعه باشن، میگن اون 90% تسنن همه گمراه هست. اینا دارن اشتباه میکنن و حالا سختگیراشون میگن هیچ کدوم اینا به بهشت نمیرن و اونایی که یه مقدار سهلگیرتر هستن میگن اینا بین بهشت و جهنم همونجا گیر میکنن. اینها هم همه منحرف هستن. بنابراین سوال پیش میاد که اصلا عنصر حق پس در دیدگاه ما کجاست؟ اینجوری نیست. اگر شما خدا رو هدایتگر میدونید، چقدر این هدایت رو باید سطحی بدونید از بین این خلق فقط یک قوم و یک قبیله خاص و یک دیدگاه خاص رو خدا هدایت میکنه و خب همه هم فکر میکنیم همونی هستیم که خدا هدایتش میکنه و بقیه رو منحرف میدونیم و این دیدگاه باعث میشه که ادیان به جون همدیگه بیفتن. خیر، رحمت خدا اینجوری نیست. برای همه به یک میزان هست، هم هدایتش و هم رحمتش. بستگی داره نیت شما چی باشه. یه داخل مثنوی یک داستانی رو داره خود مولانا: دزد سوی خانه ای شد زیر دست، چون درآمد دید کان خانه خود است. گرم باشه سرد تا گرمی رسد، با درشتی ساز تا نرمی رسد. میگه نه، هدایت خدا اینجوریه. بستگی به نیت شما داره. حتی اگر دزد باشی، دزد بلند میشه میره توی خونه در شب و در تاریکی، یه لحظه به خودش میاد ببینه این خونه خودشه. یعنی حتی او اگر میخواد که مال حروم بخوره، خدا هدایتش میکنه به سمتی که نتونه بکنه. گرم باشه سرد تا گرمی رسد، با درشتی ساز تا نرمی رسد. بنابراین
شما نمیتونید به این سادگی قضاوت بکنید که بگید بقیه ادیان همه منحرف هستن، اونی که داره هدایت میشه ما هستیم، ما chosen people هستیم. نمیدونم، اکثر ادیان خب به منجی اعتقاد دارن. تشیع منجی رو یه چیزی میبینه، تسنن یه چیزی میبینه، از اون ور یهودیت منجی رو یه چیزی میبینه، مسیحیت یه چیزی رو میبینه و خب همین تفاوت دیدگاه ها باعث جنگ های عجیب و غریبی شده. جنگ های ایدئولوژیکی که همین الان هم شما دارید میبینیدش بین مسلمانان و یهودیان و بالعکس بین یهودیان و مسلمانان. بنابراین به عنوان جمله پایانی این قسمت از مثنوی معنوی این رو یادمون داشته باشیم که اگر ما صفت هادی رو به خدا نسبت میدیم و او رو هدایتگر میدونیم، فقط ما رو و دیدگاه ما رو هدایت نمیکنه. خیر، اگر او رو هادی میدونیم همه رو هدایت میکنه. اگر او رو رحیم میدونیم رحمتش نصیب همه خواهد شد. در قسمت بعدی هم ببینمتون که به زودی تقدیم حضورتون خواهم کرد. به سلامت.